درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 14 اکتبر یا 22 مهر ماه هست. 2 ماه و 20 روز پیش همینجا سر همین میز من یه خونریزی مغزی داشتم، یه سکته مغزی کردم و باعث شد که طرف چپ بدنم از کار افتاد. الان تا یه حدودی برگشته ولی هنوز دست چپمو نمیتونم زیاد تکون بدم، پای چپم خیلی تکون نمیخوره. میتونم وایسم، تعادلم حفظ کنم. خوشبختانه حرف زدنم و حافظم اتفاقی بساش نیفتاد، حالا تا اونجا که فهمیدم، و به هر حال هنوز با این عصای راه میرم و میگن که بهتر میشه دیگه. حالا ببینیم چی میشه. فعلا دکترها امیدواری میدن که حالت بهتر میشه و برمیگردم بشی. حالا در پروسه درمان هستم. خواستم فقط اینم، چون دوستان زیادی میپرسن راجع به وضعیتم. به هر حال خودم احساسم اینه که هنوز به اون حداقل برای اجرای برنامه شرایط عالی رو ندارم، ولی خب به خاطر اتفاقاتی که الان افتاده تصمیم گرفتم که این برنامه رو بسازم حتما. به خاطر اتفاقاتی که میدونی دیگه چه اتفاقاتی افتاده در اسرائیل و مسئله غزه و اینجور چیزا. ولی بعد از اینکه حالا میخوره بهتر شه، یه سری برنامه جدید میخوام درست کنم به اسم اپوزیتک، که در حقیقت یه گزارش کاریه از تمام این 10 سالی که من فعالیت رسانه‌ای کردم به صورت فردی و اون چیزهایی که شاهدش بودم در این 20 سالی که از از ایران خارج شدم، اومدم در آمریکا و تا حدود زیادی با گروه های مختلف سیاسی برخورد داشتم، شناخت پیدا کردم ازش. این چیزایی رو شاهدش بودم و فکر میکنم که لازم این مسائل عنوان بشه، برای اینکه میتونه کمک بکنه به همه هموطنان عزیز ایرانی که دلشون در گروه ایرانه و قلبشون برای ایران میتپه، میخوان یه کاری برای ایران انجام بدن ولی متوجه نمیشن که چرا فعالیتشون به جایی نمیرسه. شاید اون چیزی که من دیدم اگه با شما به اشتراک بذارم کمکتون کنه تا بتونین بهتر تصمیم بگیرین و نتیجه بهتری از فعالیتتون بگیرین. به طور کلی میگم. به هر حال انگیزه من برای ساخت اون برنامه اپوزیتک این خواهد بود همه گزارش کاری از کار خودم بهتون بدم که به هر حال تو این 10 سال چی شد، چه دستاوردی، چه نتیجه‌ای گرفتم من از این کارها و اون چیزی که خودم درک کردم راجع به ایران و اینکه حس خودم راجع به ایران چی هست، چی بوده و الان چی هست، که البته همچنان عاشق ایران هستم، میدونین خودتون. و اما بیایم به مسائل روز. داستان اسرائیل، این اتفاقی که افتاد، حمله حماس به اسرائیل، غافلگیر شدن اسرائیل و از این حرفا، به طور کلی و خلاصه بخوام در یک جمله بهتون بگم، دولت اسرائیل و دولت جمهوری اسلامی دو لبه یک قیچی هستن که مردم عادی قربانیان این قیچی هستن. تیکه تیکه میشن، ریز ریز میشن زیر این قیچی. فرقی نمیکنه چه اسرائیلی باشن، چه عرب باشن، چه مسلمان باشن، چه یهودی باشن، چه شیعه اثناعشری در جمهوری اسلامی باشن، فرقی نداره. مردم قربانی این دو تا حکومت مذهبی و خرافاتی هستن. هر دو حکومت های مذهبی هستن. من حالا جمهوری اسلامی رو که میشناسیم، من خودم 407 تا برنامه درست کردم فقط برای اینکه این جمهوری اسلامی رو به شما نشون بدم که چه موجود پلیدی هست. در نتیجه دیگه راجع به جمهوری اسلامی چیزی نمیگم، ولی بیایم دولت اسرائیل یه نگاهی بهش بندازیم، ببینیم این دولتی که قرار بوده از یهودیان حمایت بکنه و حقوق یهودیان رو زنده کنه، از یهودیان محافظت کنه، آیا این کاری کرده در طی این 60-70 سال یا نتونسته این کار بکنه؟ از سال مثلا 1950 این موقع ها بودن،
تا الان حدود 70 سال این دولت تشکیل شده و 70 سال در جنگه، یک جنگ بی پایان و دائما این مردم یهود در حول و ولا دارن زندگی میکنن، نمیتونن مثل مردم بقیه دنیای زندگی عادی نرمال داشته باشن، همش تو حول و ولا. خدمت سربازی در اسرائیل 5 ساله، 5 سال، 5 سالی که خطرناکه. به هر حال یه دولتی که دائما در جنگ، حالا درسته اونور مثلا یه دشمن ضعیفی داره به لحاظ نظامی، خب مثلا پای اسرائیل که نیست، ولی بالاخره یه دفعه هر از گاهی میبینی یه سرباز اسرائیلی چیزی کشته میشه. سرباز خب شهروند اسرائیلیه دیگه، همون یهودیه که قرار بود ازش محافظت بشه، اون جونش از دست میده. فرزندان سرمایه‌داران بزرگ یا مثلا سیاستمداران بزرگ اسرائیل که کشته نمیشن، اونا دارن کشته میشن، شهروندان عادی. و بقیه مردم اسرائیل هم دارن زیر این هول و ولا، در این استرس زندگی میکنن. تبلیغات زیادی میشه که اسرائیل این پیشرفته کرده اون پیشرفته کرده، ولی عملا چنین چیزی نیست. من فکر میکنم خود شهروندان اسرائیلی میتونن شهادت بدن که مثلا برای همینه که میبینی یه عالم سیل مهاجرت هست از اسرائیل به بیرون اسرائیل. حالا بهتون یکی دیگه از مسائلی که مردم اسرائیل باش دست به گریباندن میگم، این 5 سال سربازی برای کسانی که میرن راجع به دین یهودیت، میرن راجع به یهود مثلا، راجع به هم مسائل دینی، یعنی دقیقا هم کاری که طلاب میکنن، طلاب حوزه علمی و اینا میکنن، میرن درس دینی میخونن، معاف میشن از این خدمت سربازی، کارم نمیکنن. این آدم ها اصلا حروم کار کنن، کار نباید بکنن و از دولت حقوق میگیرن. در نتیجه در اقشار کم سوادتر و مذهبی‌تر خیلی باب شده. خب یه راهیه که میتونه یه خب سربازی نمیره، یه حقوق هم از دولت میگیره، مفخوری. خیلی هم میکنن این کار و الان جمعیت اون مفخورها بیشتر شده توی اسرائیل و این یه نارضایتی تولید کرده در خود اسرائیل. اخبار اگر مرور کنید در 2-3 ماه گذشته چندین تظاهرات ضد دولتی در اسرائیل برگزار شد، در شهرهای مثل تل‌آویو و شهرهای بزرگ دیگه برگزار شد ضد دولت اسرائیل، برای اینکه به همین عملکرد اقتصادی و سیاسی دولت اعتراض داشتن. در اسرائیل هم در ضمن یه چیزی مثل شورای نگهبان وجود داره که قوانین باید مثلا مذهبی باشه، اون شورا باید تصویب کنه که این قوانین درسته یا نه. دقیقاً کاری که شورای نگهبان در جمهوری اسلامی میکنه اونجا هم هست و اینها نارضایتی درست میکنه. مردم مدرن زیر بار این چیزا نمیخوان برن، جوانان مخصوصا ناراحت از این وضع. ولی مثلا یه دفعه هر 1-2 سال یه دفعه حماس سرکلش پیدا میشه، موشک بارون میکنه اسرائیل، که این جنگو نشون بدن که واقعیه و اول از همه هدف اصلیشون هم معترضینه که دهن اونا رو ببندن، بگن ببین اگه ما نباشیم این وحشی ها، این تروریست ها میان میخورنتون، ما باید باشیم از شما دفاع بکنیم و همین جوریه دیگه، همین جوری که میبینید ما اداره میکنیم. یک جنگ بی پایان هیچ وقت تمام نمیشه. 70 ساله نتونستن به این نتیجه برسن. آقا اونا شهروند دیگه، چرا خب نمیشه باشون به نتیجه رسید؟ چرا نمیشه این جنگ تموم بشه بعد 70 سال؟ هر چی هست، هر حقی میخوان، بالاخره یه جوری میشه به یه توازنی، تعادلی رسید دیگه. چرا نمیرسه؟ اون داستان یاسر عرفات جنبش فتح و اینا که شروع شد، بعد از یه مدت رسیدن به صلح، شروع کردن مذاکره کردن، ولی بلافاصله یه دفعه حماس سر در سبز شد و حزب الله لبنان هم از اون و خلاصه 2 مرتبه یه جنبش فناتیکی، جنبش عقب افتاده خرافاتی که با پول، حالا پولش از جمهوری اسلامی اومد، جمهوری اسلامی هم که دیگه امروز تقریبا همتون میدونید که کی سر کار آورد. یه روزی من اینجا میگفتم که جمهوری اسلامی رو CIA آمریکا سر کار آورد، میگفتن او توری تو متوهمی. الان دیگه این براتون روشن شده این موضوع. همون جمهوری اسلامی که توسط CIA سر کار اومد، همون جمهوری اسلامی که به حماس و این
تروریستایی که حاضر به صلح نیستن هیچ جوری نمیشه باشون حرف زد، کمک میرسونه و حمایتشون میکنه دائما. حالا الان قطر هم اضافه شده به جمهوری اسلامی، قطر هم دست کمپانی نفتیه. حالا بگذاریم، اینا یه بحث دیگه، یه نمیخوام واردش بشم. اما بیایم برگردیم به اسرائیل. به هر حال این که یه دفعه حماس میاد دولت اسرائیل و با اون ارتشش و با اون سیستم اطلاعاتیش با موساد و اینا غافلگیر میشن، حالا یه دفعه اینا غافلگیر میشن، حماس حمله میکنه و 1000 تا اسرائیلی رو هم میکشه. کیا رو میکشه؟ هم شهروندان بیگناه، یه سری آدم بدبخت، یه سری آدم توریستی که خارج اومدن اونجا، مثلا یه جشنواره صلح یه چیزی اینجوری بوده، به اون حمله میکنن و اون سری آدم بیگناه رو میکشن و به وحشیانه ترین شکل ممکن هم این کار میکنن که قشنگ نشون بده به همون معترضان و دولت اسرائیل اول از همه بفهمن که ببین اینا میان و اینا وحشی هن، میان سراغ تو هم میان. بنابراین اگه یه دفعه یکی از همین معترضین هم سربریده شد، بدونین که کار کی بوده، همین وحشی ها کردن این کارو و ما هم غافلگیر شدیم. حالا این موسادیه که میاد از تهران یه وانت مدارک هسته‌ای و اتمی رو بار میزنه میبره اسرائیل. این موساد نمیتونه ببینه که موشک دارن میبرن تو اسرائیل دیگه، غزه هم توی اسرائیله. نگاه کنین رو نقشه رو، ببینین غزه کجاست، چجوری این موشک ها داره میره اونجا؟ دولت مصر که نمیده بهشون، از جمهوری اسلامی داره میره اونجا دیگه. چجوری میره که موساد و ارتش اسرائیل با اون همه دم و دستگاه و تجهیزات متوجه نمیشه؟ یه مثال دیگه، اینا یه همانندی داره این داستان، این گول خوردن و متوجه نشدن. ببینید ارتش آمریکا به طور مشخص نیرو دریایی آمریکا که قوی ترین نیرو دریایی جهانه، یعنی مثلا نیرو دریایی بعدی که میشه چین مثلا 100 پله پایین تر از نیرو دریایی آمریکا. نیرو دریایی آمریکا نشسته توی شاخاب پارس، خلیج فارس نشسته اونجا، بعد زیر چشم همین نیرو دریایی پیشرفته با تمام دستگاه جاسوسی و ضد جاسوسی که داره، موشک بالستیک و پهباد نقطه زن و این چیزا داره رد میشه میره یمن. اینا هم نمیبینن. اون بسیجان دو عالم هم فکر میکنن که خیلی زرنگن، مثلا دارن همونجا رد میکنن از زیر چشم آمریکایی‌ها سر گول خوردن، مثلا سرشون رو کلاه گذاشتن، اینا نفهمیدن که اینا دارن این وسایل اینجا میبرن اونجا. آمریکایی‌ها میگن آره اینا خیلی زرنگن، ما نفهمیدیم. ولی هدف چیز دیگه ایه. هدف همون شهرهای پیشرفته امارات و همون شهرهای عربستان و پالایشگاه‌های نفتی عربستان به طور مشخص، و این که زیر گوش عربستان یه جنجالی به پا بشه. یه سری شیعه رفتن ساختن اونجا، تاریخ سازی کردن براشون، شیعه سازی کردن اونجا. حالا الان یمنی ها دشمن عربستانی ها شدن. یه دشمنی اینجا درست شده که سودش، حالا درست کمپانی اسلحه سازی هم اسلحه میفروشن، حالا اون که به کنار، که اون کمپانی اسلحه سازی هم بریم ببینیم که مالی که اینا صاحب داره، میرسیم به بانک ها. ولی بیشتر از همه کمپانی نفتی سود میبرن از این وسط، از این درگیری و این خشونتی که اینجاست. الان هم حماس حمله کرده به اسرائیل، این خشونت چهره خودش رو نشون داده. حالا این واقعی شده دیگه، مشخص شده که چرا ارتش است، چرا حالا شما 5 سال بعد بری سربازی، اعتراض نکن بی خودی. و جنگ ما، شما گوش بدین به این رسانه ببین چی میگن، جنگ تقلیل پیدا کرده به مسئله بین یهود و اسلام. حالا جالبه که جفتشون هم یه خدا رو میپرستن، یعنی اون یهودی‌ها برای راضی کردن همین خدا، همین خدایی که مسلمان‌ها میخوان راضی نگه دارن، با این مسلمان‌ها کنار نمیان و در جنگن، و مسلمان‌ها برای راضی کردن همون خدا، همون خدای ابراهیم، دارن یهودی‌ها رو میکشن. مثلا مسخره بازی دقیقاً. این وسط مردم هم قربانی میشن، یه حکومت مذهبی اون نشسته، یه حکومت مذهبی این و مردم هم دارن ریز ریز میشن این وسط دیگه، قربانی هن. فرقی نمیکنه حالا اسرائیلی باشن، ایرانی باشن، عرب حماس باشن یا هر چی، مردم دارن از بین میرن این وسط.
حالا اینا خیلی وحشیانه حمله کردن. خب پس بنابراین وقتی که میبینین اینجوری مثلا غافلگیر میشه دولت آمریکا یا دولت اسرائیل، قراره یه اتفاق گنده تری بیفته. وقتی که این همه آدم جلوی دوربین ها اینجوری کشته میشن، پس قراره یه اتفاقای بزرگ بیفته. یعنی قراره مثلا اینا بریم، میبینین دیگه الان تو غزه چی کار میکنن، چه جوری صاف میکنن همه ساختمون های به دردخورشون رو خراب میکنن، از میبرن به اسم که اینا مقر حماسه و مردم رو زابرا میکنن. خب این که اون مردم عادی اونجا کشته میشن میشه بستر برای تربیت کردن یه سری وحشی تروریست دیگه. اون کسی که خانواده‌اش رو تو این بمبارون از دست میده پر از عقده میشه، خونه زندگیش هم از دست داده، فقیر میشه، 2 مرتبه آماده میشه برای اینکه جمهوری اسلامی بیاد استخدامش بکنه که اون هم بشه یه عضو جدید حماس. این قشنگ این بستر داره فراهم میشه. برای همینه که این جنگ 70 سال ادامه داره، یه جنگ بی پایانه. خب حالا بیایم ببینیم که خب پیامد حالا این قراره گسترش پیدا بکنه. این که مثلا 1000 تا اسرائیلی کشته شدن، این با این فقط از بین بردن غزه و اینا تموم نمیشه. الان صحبت اینه که هر کس به اینا کمک میکنم دشمن اسرائیله، ما سراغ اونا میریم. الان قطر و جمهوری اسلامی هم دارن کمک میکنن دیگه، خیلی از کسی هم پوشیده نیست. پس بنابراین این کشوران وارد این جنگ میشن خواه ناخواه. اینورم یه جبهه وجود داره دیگه، حوثی‌های یمن هستن، جمهوری اسلامی هست، به هر حال یه جبهه هم اینور هست. اونورم حالا اعضای جدید پیدا میکنه اون طرف اسرائیل که حالا میرسیم بهش. و ببینید یه همانندی دیگه 2 مرتبه 11 سپتامبر 2001 2 تا ساختمون در نیویورک حمله تروریستی شد بهش. CIA و ارتش آمریکا هم نفهمید، یه دفعه زیر چش اینا یه حمله تروریستی شد به این 2 تا ساختمون. این 2 ساختمون اومدن پایین و دلیل پیدا شد، توجیه به اندازه کافی پیدا شد برای اینکه به 2 تا کشور حمله کنه ارتش آمریکا. همینجوری قبل از این نمیتونست بره به عراق حمله کنه با تمام داستانایی که بود، یا به افغانستان حمله بکنه. ولی الان وقتی 2 تا ساختمون توی نیویورک خراب شده دیگه دلیل از افکار عمومی دیگه اوکیه، مشکلی نداره که حمله بشه به این 2 تا کشور. و اینکه حالا چه دستاوردی داشت، چه آیا واقعا تروریسم تموم شد، اینا مثلا واسه با تروریسم مبارزه بکنن، چی شد این وسط؟ فقط دولت آمریکا 10 تریلیون دلار دیگه بدهکارتر شد و تروریستام آیسیس و داعش و اینا تو عراق در اومد. قبلش حداقل زمان صدام دیگه داعش نبود، ولی الان دیگه انواع و اقسام تروریستای مختلف از عراق پیدا میشن، از القاعده و داعش و هر مدلی که بگی در میاد. این ارتش این چند تریلیون دلاری که خرج شد پولش تو جیب یه سری کمپانی رفته. بعد بریم راجبش تحقیق بکنیم که کی بودن چی بودن. این بمبای کنار جاده‌ای که سربازای آمریکایی رو تیکه تیکه میکرد از جمهوری اسلامی داشت وارد اونجا میشد دیگه. ارتش آمریکا هم اونجا بود و بازم گول میخورد، نمیدید که قاسم سلیمانی داره اونجا چیکار میکنه، قرار نبود ببینه. فقط نیویورک تایمز دفعه مقاله میزد که آقا چه ژنرال ماهریه، سر ما رو هم کلاه گذاشته، ببین به به بیا ببین چه ژنرالیه. حالا یارو اصلا دیپلم هم نگرفته، یه آدم بی سواد متعصب ابله تبدیل شد به یه با بوق‌های رسانه‌ای همین غرب تبدیل شد به یه غول که بیا و ببین چه ژنرالی بودین. و یه سری بسیجیان نادان، بسیجیان دولم، یه سری نادان دیگه اون بر باید به قوقا انداختن که به ببین ما چه چیزی داریم، چه مثلا فرماندهی داریم. همینایی که یه الان بچهای مردم تو جنگ ایران عراق بردن به کشتن دادن، یه دفعه تبدیل شد به یه فرمانده برجسته به کمک نیویورک تایمز، همون مجله‌ای که عکس خمینی رو مینداخت روی جلدش به عنوان چهره سال. ببینید اینا بازی رسانه، جنگ روانی همش. به هر حال دیگه بیشتر از این مسئله رو باز نمی‌کنم، فقط خواستم الگوشو بدونیم که چجوریه داستان دیگه. این ماجرا این که یه دفعه حماس اسرائیل رو غافلگیر میکنه چیه، یه داستان داره، همینجوری نیست و قراره که این داستان ادامه پیدا بکنه.
و این الگو، این نفرت پراکنی داد مردم اون به اصطلاح عرب ها یا مسلمان ها یا غیر یهودی ها یا اسرائیل هم ازشون یه شیطان ساخته میشه که هیچ جوری دیگه مردم اسرائیل با اینا هیچ احساس همزاد پنداری یا احساس انسانی نداشته باشن. اینا شیطانن، شما فرشته این. الان دقیقاً و این نفرت پراکنی همینجور گسترش پیدا کرده به تمام دنیا. تو نیویورک هم اون طرف خیابون طرفدارای حماس وایسادن، این طرف طرفدارای اسرائیل. مردم آمریکا الان جاهای مختلف آمریکا الان این اتفاق افتاده دیگه، یا احساس ضد یهودیت یا طرفداری به شدت از اون طرفی، یعنی طرفدار دولت اسرائیل بودن. اتفاقا این کارها بیشتر احساسات ضد یهودی رو هم داره بیشتر میکنه در جای مختلف دنیا و اینم برنامه ریزی شده است برای اینکه بیشتر مردم اسرائیل همون یهودی ها رو بدوشن. و این الگو از قدیم بوده، فکر نکنیم مال الانه و همینجوری ادامه داره. من فقط برای اینکه این الگو مشخص بشه دارم این مثال میزنم. ببینید هند و پاکستان تا 120 سال پیش یک کشور بودن، خیلی نمیخواد بریم عقب، 100 سال پیش یک کشور بودن. این ور رودخونه پنجاب اسلام بهش رسیده بود، مسلمان بودن، اون ور نرسیده بود، هندو بودن هنوز. اونا شدن هندی، اینا شدن پاکستانی و دشمن هم دیگه. مردمی که همیشون مثلا زبونشون، فرهنگشون بیشتر، انقدر اشتراکاتشون خیلی بیشتر از اختلافاتشونه، ولی الان دشمن شماره یک که هندوستان پاکستانه، دشمن شماره یک که پاکستان هم هندوستانه. اینا بمب اتم دارن، اونا بمب اتم دارن، در رقابتن با هم، چندین جنگ هم با هم کردن و خلاصه دشمنی بی پایان هم اینجا درست شده. حالا یه ذره بیاین اینورتر، این شاخاب پارس، این ور دریا فارسن، اون ور دریا عربن. اینا سنی هن، اینا شیعن، خلاصه اینا هم دشمنن با هم الان و این دشمنی قراره خیلی بیشتر از اینا بشه. این دشمنی حرفی قرار نیست بشه، این قراره گسترش پیدا بکنه به چیزای بزرگتر. و اصل قضیه اینه که این ملت ها رو ای برمیدن تیکه تیکه میکنن که منابعشون و منابع طبیعیشون راحت‌تر جارو کنن ببرن. یعنی مثلا شاید شما بگید پاکستان چی داره مگه، ولی داشتن یه دشمنی مثل پاکستان که دولت آمریکا هم هر سال بهش کمک میکنه، دولت انگلیس هم اونجا دستش هست و اینا، این یه خطر برای هند هیچ وقت نمیتونه کشور قدرتمندی بشه چون این پاکستان زیر گوششه، ترمز هنده. هر وقت که یه جایی بخواد تصمیم غلطی بگیره از نظر این کمپانیا، ترمز پاکستان دم دسته، بلافاصله یه جنگ و درگیری اونجا میشه که اینا هم حواسشون جمع کنن، یه ناامنی، یه چیزی خلاصه به وجود میاد. بنابراین اونا باید توی همین سیستم حرکت کنن، دست از پا نباید خطا بکنن. و این ماجرای عربستان و یعنی احساسات ضد عربی که این ور درست میکنن و احساسات ضد ایرانی که اون ور درست میکنن برنامه‌ریزی شده است به کمک این رسانه هاست، تاریخ سازی هاست، متفکرین الکی که این ور اون ور علم میکنن، جایزه نوبل هم این دفعه بهشون میدن برای اینکه بیان همین احساسات رو گسترش بدن، برای اینکه بیان این مردم رو، این نفرت پراکنی رو بهش یه وجهه علمی هم بدن، یه ذره مثلا توجیه کنن. شما بیا بالاتر، مردم این ور کوه کردن، مثلا مردم این ور کوه هم میشن فارس یا اون ور کوه هم میشن ترک، همه با هم دشمنن. یعنی این متفکرین غربی میان این قوم سازی ها و این نژاد سازی ها رو میکنن برای اینکه این دشمنی رو گسترش بدن، برای اینکه این دشمنی رو اکادمیک بکنن، یعنی بگن آقا این ریشه علمی داره. حالا برو شما تمام اون تاریخ نویسانی که برای کردستان دارن تاریخ می نویسن، تاریخ می سازن که بهشون بگن که این فارسا دشمن تاریخی شما هستن، میبینی همه روس و اروپایی هن. همه محققا مال اونجا هن. اگر یه محققی این ور پیدا بشه خلافشو بگه خفش میکنن، نمیذارن اصلا چیزی بیاد بیرون. من حالا به هموطنان عزیز کردم میگم که ریشه این کلمه کردستان چی؟ اصلا صحبت نژاد نبوده، اینا گرد بودن، گردستان بود اسم اونجا و این گردها مردم بلند بالا و شجاعی بودن که
میپرستنشون بقیه مردم ایران، انقدر بهشون قابل محترم و فرهنگ ایرانی بیشتر از هر جایی در کردستان باقی مونده. مردم کردستان بیشتر از هر جای دیگه ایران تونستن این فرهنگ رو نگه دارن و مردم گیلان مازندران هم همینطور، برای اینکه کمتر زیر تیغ این جنگ ها و اینجور چیزا تونستن بیشتر خودشون محفوظ نگه دارن و فرهنگ ایرانی بیشتر هر جای دیگه نگه داشتن. حالا میخوان این تیکه از ایران اینجوری ببرن جدا کنن با همین تاریخ سازی ها و قوم سازی و این چیزا که البته کار نکرده. دیدیم تو همین داستان مهسا امینی، دیدیم که شعارهای از کردستان تا تهران جانم فدای ایران، یا مثلا از زاهدان تا تهران جانم فدای ایران، اینا شنید، جای ایران شنیدین اینا. یعنی نشون داد که این همه بوق‌های رسانه‌ای، این برنامه‌ای که ایران اینترنشنال و من و تو اینا میساخت که مثلا تریبون بدن به، یعنی افکار جدایی طلبانه یا قومگرایانه رو گسترش بدن، کار نکرد. مردم ایران یک مردم در هم رفته‌ای هستن، با هم زندگی کردن سالیان سال. اصلا مسئله قومی، یعنی فارس هم قوم نیست، اونم یه درجه‌ای بوده از آیین مهر، یکی از درجاتش پارسیه. اصلا بحث قوم نبوده هیچ وقت نبوده. یعنی اگر هم مثلا شاهان اخوانش میگفتن ما پارسی هستیم، منظورشون قوم، راجع به قوم صحبت نمیکنن. ولی اروپایی ها از اونجا که خودشون به شدت درگیر قوم و قومگرایی بودن، شما اسم کشورشون نگاه کنید، همش ربط به اقوامشون داره. از انگلستان ها تا جرمنی و فرانک ها، فرانسه، همه اینا ربط به قوم داره. انقدر که اینا خودشون درگیر نژاد و قوم بودن و نژاد پرست هم هستن هنوز، میبینین دیگه احساسات نژاد پرستانه اونجا خیلی بیشتر. و این نژاد پرستی خود برتربینی و خود بزرگبینیه. البته اینم اونجا هم اونا مردمشون رو قربانی کردن، باز به وسیله بانک ها، باز به وسیله کسانی که طماعن دنبال پولن. چون یکی از راههای نفرت پرکنی و این وجود نفرت باعث هرج و مرج میشه و تو هرج و مرج راحت‌تر میشه پول در آورد، راحت‌تر میشه حواس مردم پرت کرد، جیبشون زد. همه ماجرای قومگرایی حتی در اروپا هم همینه داستانش. جنگ رو راحت‌تر میتونی راه بندازی و جنگ محلی که محل‌های درآمد بانک ها، اونایی که پول قرض میدن، همین جنگه. بگذاریم بریم به سراغ ادامه بحث خودمون که مسئله این گسترش نفرت پراکنی الان به آمریکاست. و حالا بیایم داخل آمریکا ببینیم که تو آمریکا چه خبره هستن. چطور آمریکایی‌ها گول میخورن، نمیبینن قاسم سلیمانی داره چی کار میکنه اونجا. چطور وقتی میخوان ظرف یه چشم به هم زدن قاسم سلیمانی دود میکنن میره هوا. ولی در تمام اون 10 سالی که آمریکا در عراق حضور نظامی داشت، نمیتونستن از پس قاسم سلیمانی بی سواد بر نمی اومدن. خیلی جالبه. ببینیم تو خود آمریکا چه خبره. سیاستمداران آمریکایی در بهترین حالت یک مشت دروغگوی بی‌ارزن. یعنی این دیگه خیلی بخوایم بهشون اعتبار بدیم، این یعنی که من میگم یه مشت دروغگوی بی‌ارزه که برده یه لایف استایلن، برده یه سبک زندگی شدن. برای نگه داشتن اون سبک زندگی تن به هر خفتی دادن و میدن. سیستم اینجوریه، تقصیر اونا هم سیستم اینجوریه، تو دانشگاه انتخاب میشه اینا. من چند تا مثال واسه میزنم برای راجع بی‌ارزگی سیاستمداران آمریکا که برای مردم آمریکا هیچ کاری نمیکنن. ببینید دولت آمریکا یه وزارتی داره به اسم وزارت دفاع، پنتاگون، میشناسین دیگه. این پنتاگون بودجهش از کل دولت آمریکا بیشتره. پنتاگون به تنهایی سالی 800 بیلیون دلار، 800 میلیارد دلار بودجهشه که این 800 میلیارد دلار خیلی هم میگن خیلی بیشتر، یعنی بالای 1 تریلیون دلار بودجه پنتاگون. ولی این مثلا دیگه اون پایین ترین شماره‌ای که اعلام میشه اینه و بعدم اینا کلاسیفایده، یعنی اینکه سریه و نباید کسی بدونه که دقیقا ریز این 800 میلیارد دلار چیه. به اسم اینکه اینا سریه اونم نمیگم به کسی. ولی اینو به طور کلی برای دفاع از
آمریکا یعنی مردم آمریکاست دیگه، درسته؟ مردم آمریکا بیشترین درصد چاقی، بیشترین درصد فشار خون، بیشترین درصد قند، یعنی ناسالم ترین و غیر ناسالم، جز ناسالم ترین مردم دنیا به خاطر مواد غذایی ناسالمی که به خورد مردم آمریکا داده میشه هر روز. چند تا مثال براتون میزنم. این کمپانی های فست فود مثل مکدونالد، اینها خوراکی که به مردم آمریکا میدن بیماریزاست. اینا ثابت شده است، تحقیقات علمی هم شده، میدونن همه این چیزا رو. اون روغنی که روش روزی 10 بار سرخ میکنن این سیب زمینی ها روش، اون مثل سمه برای کسی که میخوره اون سیب زمینی سرخ کرده رو. تمام دکترها، تمام متخصصین تغذیه هم اینو میدونن این چیزا رو، یعنی چیز پنهان شده ای نیست. ولی این سیاستمداران آمریکایی هیچ حرکتی نکردن برای اینکه برن جلوی این فست فود کمپانی ها رو بگیرن. نمیکنن. یه سری لابی هستن و که دنبال اینن که حقوق همین کمپانی ها رو حفظ بکنن و به اسم اینکه کار در آمریکا کم میشه یا توجیهات احمقانه و مسخره دیگه، جلوی انجام هر گونه تحقیقاتی که بشه بر اساس اون بشه رفت جلوشون گرفت و میگیرن. نمیذارن. این دقیقا این مکدونالد هر روز صبح درش باز میشه و همونجوری مردم آمریکا داره سم میده به خوردشون. و این دفاع از آمریکا، میبینین که چقدر مسخره است اینجا. هیچ دفاعی از مردم آمریکا نمیشه. یه مثال دیگه این مسئله شکر مصنوعی که از ذرت میگیرن. این در تمام دنیا ممنوعه، یعنی در سراسر اروپا و حتی خود آمریکای جنوبیش هم که به اصطلاح دولت‌های ضعیفی داره، اونها هم حداقل تونستن از پس این کمپانی‌ها بر بیان و اونجا شکر مصنوعی ممنوع استفاده ازش. برای همین کوکاکولای آمریکایی که در مکزیک پر میشه چون نمیتونه از شکر مصنوعی استفاده کنه خوش طعم‌تره و در آمریکا گرونتر فروخته میشه مردم آمریکا. اینو شما که تو ایران هستی نمیدونین این چیزا رو. تمام این کوکاکولا، پپسی کولا، کلا این برندهای آمریکایی که در اروپا تولید میشه خوش طعم‌تره تا اونی که در آمریکا تولید میشه، چون در آمریکا توش همین شکر مصنوعی آزاد میزنن و در اونجا ممنوعه. چرا ممنوعه؟ چون برای سلامتی انسان ها مضره و این سیاستمداران بی ارزه آمریکایی هیچ کاری نمیکنن در محدود کردن همین. شما برین پیدا کنین در این 50-60 سال گذشته یه بند قانون دموکرات و جمهوری ها فرقی نمیکنه زیرشون امضا کرده باشن که آقا جلوی این کمپانی مواد غذایی رو بگیرن، رگولیت بشن، اجازه نداشته باشن هر آشغالی رو بدن به مردم بخورن. نمیبینن همچین چیزی. یه مثال دیگه براتون میزنم. اینا که میگن تئوری توطئه، برن الان یه مدرک بیارن که مثلا این سناتوری که الان اومده مهسا اکت رو امضا کرده در این زمینه هم مثلا یه کاری برای مردم آمریکا کرده، یه قانون به نفع مردم آمریکا هم تصویب کرده، برای همین آدم خوبیه. حالا اومده مثلا مهسا اکت هم امضا کرده. آقا مهسا اکت هم یه مسخره بازی دیگه بود و به همین بوق‌های رسانه‌ای الکی بزرگش کردن برای اینکه 4 تا مؤسسه دیگر رو بردارن توجیه بکنن رفتارشون یا بی‌ارزگیشون به طور کلی با مهسا اکت، زیر این کاور مهسا اکت. یه مسئله دیگه، مسئله بانک‌ها. ببینید مردم آمریکا همشون بدهکارن، فرقی نمیکنه. هر کدوم از مردم آمریکا، یک کسانی حتی از ایرانیان و غیر ایرانیان که در آمریکا زندگی میکنن، سیستم اینجا اینجوریه، یا روی پول مدرسهشون بدهکارن، یا روی پول وام خونهشون بدهکارن، یا روی پول ماشینشون بدهکارن. خیلی وقتا لباس تنشون هم بدهکارن، اونم روی کریدیت کارت زدن بدهکارن. بدهکاری هم یعنی پرداخت سود، اینترست میگن اینجاش. سود شما میگی، یعنی بدهکار که میشی هر ماه از شما یه سودی میگیرن تا 20% در سال، 25%، 30% اینا میگیرن، ولی مثلا دور بر 4-5% در سال، ولی بالاخره یه سود بهره میگیرن از دیگه. بدهکاری یعنی بهره باید بدی.
شما فرض کن مثلا یه خونه ای، البته دیگه الان اینا دیگه خواب و خیاله، $100,000 شما خونه بخرید دیگه کمتر 300-400 هزار دلار بدهکار نمیشی. ولی الان فرض کنید $100,000 فقط برای اینکه میخوام شماره ها راحت تر بشه حساب کرد. $100,000 شما بدهکاری به بانک، بهره بانکی مثلا 5% 6%، وام ها هم 30 سال است. 30 سال رو ضرب در 6% بکن میشه 180%. یعنی $100,000 رو شما باید $280,000 پس بدی در 30 سال. خب 30 رو ضرب در 12 کن میشه مثلا 360 ماه تقسیم میکنیم میشه مورگیج به اصطلاح پیمنت ماهانه شما. 12-13 سال اول هر چی میدی فقط داره از اون $180,000 بهره کم میشه. یعنی هیچی از $100,000 اصل بدهی شما کم نمیشه. حالا میگم الان وام ها خیلی بیشتر از این حرف هست. من میگم این شماره رو کوچیک کردم فقط برای اینکه حساب کتابش ضرب و تقسیمش آسان تر از آب در بیاد. و هیچ کدوم از این سناتورها و از کانگرسمن ها یا نماینده های مجلس در همین 50 سال گذشته حتی یه بند قانون امضا نکردن که جلوی بانک‌ها رو بگیرن، بگن خیلی خب چرا فقط از اول از اصل پول کم نشه، چرا فقط از بهره کم میشه. هیچ اصلا صحبتش هم نیست. در تمام این رسانه های آمریکایی که از صبح تا شب راجب ترامپ و ضد ترامپ یا راجب دموکرات کانسرواتیو و لیبرال یا الان هم که شده حماس و اسرائیل راجب اینا از صبح تا شب دارن برنامه میذارن، حتی بنزه نیم ساعت هم راجب این موضوع بحث نمیکنن. من میخوام چشتون رو باز کنین، مخصوصا هموطنانی که در آمریکا دارن زندگی میکنن، ببینن این قضیه، این سیاستمدار آمریکایی اینه که میبینینه. چرا؟ چون اسیر یک سبک زندگی که واسه ساختن دیگه. الان اونم بیاد حرف بزنه اون خونه چند میلیون دلارشو از دست میده، ماشین آخرین مدلشو از دست میده، نمیکنه، حرف نمیزنه، دهنشو میبنده. اونی هم که تو رسانه کار میکنه به همین دلیله. همه دارن میبینن این چیزا رو، ولی برای اینکه اون سبک زندگیشو نگه داره لامپ تا کام حرف نمیزنه. اون کارمند CIA هم همینه، به خاطر اینکه سبک زندگیشو از دست نده در نهایت میره از آخوندها حمایت میکنه، توجیه میکنن البته که آره مثلا بودن آخوندا به این دلیل به نفع آمریکاست مثلا. اینا من دیدم چه توجیهاتی میکنن و این باعث میشه که یعنی مثلا شما اگه میبینید آریان طباطبایی یا علی واعظ یه شغل مهمی میگیره در مثلا این نهادهای دولت آمریکا، این نیستش که جمهوری اسلامی نفوذ کرده یا اینا، همون دقیقا همون نفهمیدن سر قضیه حوثی‌های یمن و جلوم دادن قاسم سلیمانی تو عراق هم اونجوری نفهمیدن. نه، اینا زیر چش خود همین سرویس‌های امنیتی در اتفاق میفته، حتی با کمک اون سرویس‌های امنیتی این اتفاق میفته. یه زمانی تو صدای آمریکا من میدیدم خب چه فسادی است و چه جوری مثلا یه افرادی به نفع جمهوری اسلامی دارن کار میکنن اونجا. پیش خودم فکر میکردم که چطور ممکنه CIA نفهمه همچین چیزی رو. بعدا فهمیدم که خب مثلا یکی از چیزایی که خیلی متداول بود و هنوزم من میشنوم این برام میگن این که آمریکایی‌ها خرن نمیفهمن. نه عزیزم، تو خری که نمیفهمی، آمریکایی‌ها خیلی خوبم میفهمن. اونا قشنگ برنامه دارن برای اینکه آمریکایی هایی که بهتون میگم منظورم همون سیاستمداران فاسده، همون سیاستمدارانی که برده اون زندگیشون هستن، به خاطر اون سبک زندگی چششون رو هر کثافتکاری میبندن. من دنبال داستان فساد صدای آمریکا رو گرفتم، رفتم تو اون رأسش، داد به اصطلاح رئیس کل صدای آمریکا، مثل روز روشن بود که اینا دارن چی کار میکنن. دیدم نه اصلا میخوان که اینجوری باشه، اصلا نه تنها کاری با این آدما ندارن بلکه مواظبشون هستن که اتفاقی براشون نیفته، کسی بهشون کاری نشه باشه. هنوزم همون آدما سر کارن و هنوزم همون آدمایی که سیاست‌های اصلی این رسانه‌ها رو تعیین میکنن. بقیه رسانه‌ها هم همینن. بین این رسانه‌ها قشنگ از BBC میرن صدای آمریکا، از صدای آمریکا میرن تو رادیو فردا، رادیو فردا میرن تو ایران اینترنشنال، از اونجا میرن تو منوتو که مستقیم از CIA بودجه میگیره. این چرا؟ چون این همه رسانه، این که سالی $500 میلیون داره خرج رسانه‌های فارسی زبان میشه،
یه چیز رو میگه، اینه که مردم ایران چقدر مهمن که اینجوری با ذهنشون بازی بشه. این جنگ روانی در چه لولی داره انجام میشه روی روی اذهان عمومی مردم ایران به کمک همین رسانه ها. خب برگردیم به سیاستمداران آمریکا که چجوری برده اون لایف استایل، برده اون سبک زندگیشون هستن و حتی به مردم خودشون هم خیانت میکنن. و شما توقع دارین به شما لطف کنن یا دلشون برای شما بسوزه یا دلشون برای حقوق بشر بسوزه؟ اصلا از این خبرها نیست. اینا فقط رفیق جیب خودشونن. اینا که میگم این آدم ها ربطی به آمریکایی ها نداره، ربطی به اسرائیلی ها نداره. یک سری آدم فاسد، این همونقدر که جمهوری اسلامی ایرانی نیست، همونقدر هم سیاستمدار آمریکایی نیست یا سیاستمدار اسرائیلی نیست. همینه، یه جنسن همشون. حالا در ایران خیلی شدیدتره، احمق‌ترن واقعا سیاستمداران یعنی قشنگ اونایی که رسما میان که خیانت کنن. از اول اصلا تعریف شده، از خود خمینیش بگید تا الان تمام این 44 سال فقط با هدف خیانت اومدن سر کار و اصلا کاری به این چیزا ندارن. حالا تو آمریکا یا تو اسرائیل قراره از اول مثلا برن به مردمشون خدمت بکنن و ذره ذره آلوده اون سبک زندگی میشن و بعد میافتن تو این راه دیگه، تو همین راهی که میبینین که نبینن، غافلگیرشن. حماس حمله میکنه، نمیدونم غافلگیرشن که حوثی‌های یمن نمیدونم موشک میبرن اون و اینا مثلا دارن غافلگیر میشن. در جمهوری اسلامی احتیاج به غافلگیر شدن ندارن، اونا رسما از اول دارن خیانت میکنن و یه جوری کردن جو که اگه تو مثلا بگی اینا دارن خیانت میکنن میشه طرفدار جمهوری اسلامی. نه، اصلا طرفداری از اینا نیست یا طرفداری از اونا نیست، همشون یکیه. از نظر منی که به عنوان ناظر بی‌طرف بهتون میگم. این داستان نفرت پراکنی خیلی مسئله مهمیه، مسئله‌ای که مثلا دلیل اینی که من بیشتر انگیزم برای ساخته این برنامه تو این حال این بود که بیام این مسئله رو بیشتر اصلا بگم و اینو سعی کردم باز کنم بهتون بگم که بازی چیه. ببینید الان خطر بزرگی کردستان ما رو کردستان و اقلیم کردستان که پایتختش اربیله، بخشی از عراق که جدا شده الان شده اقلیم کردستان، اینجا رو خطر بزرگی داره تهدید میکنه و امیدوارم که بشنون تصمیم گیران اقلیم کردستان و احزاب کردستان خودمون. نقشه کشیدن براتون. اسرائیلی هم که حضور دارن اونجا، الان توجیه شده که اسرائیل یه مقدار زیادی سلاح بیاره اونجا. من راجع به اقلیم کردستان میگم. این شمال اقلیم کردستان PKK داره با دولت ترکیه میشه جنگه، غربش داعش هنوز هست، سرش هنوز درگیری هست، جنوبش که تمام این تروریستایی که جمهوری اسلامی ساخته است و شرقش درگیری بین احزاب کردستان و جمهوری اسلامی، درگیریه، این جنگه. این جنگ برای اینکه به نتیجه برسه نیست مثل همون جنگ اسرائیلی که 70 سال تمام نشد، این برای ایجاد هرج و مرجه و این دفعه این هرج و مرج وارد داخل مرزهای اقلیم کردستان میشه. نقشه کشیدن برای اقلیم کردستان. همین اقلیم کردستان شاید یکی از ثروتمندترین نقاط دنیاست به لحاظ منابع نفتی، روی اقیانوس نفته، ولی همین اقلیم کردستان یه دونه پالایشگاه توش نذاشتن بسازه که بتونه بنزین خودش رو حداقل تهیه بکنه، بعد وارد کنه بنزینش. یا ترکیه یا از ایران خودشون نمیتونن بنزین تولید کنن. چرا تکنولوژیش میگه چقدر عجیب غریبه. مثلا همین مته هایی که میزنن 1000 متر میره پایین نفت در میاره، خب چرا نمیشه یه این مته ها رو بخره اقلیم کردستان؟ چرا باید حتما با یه کمپانی قرارداد ببنده، اون کمپانی بیاد اینجا رو سوراخ کنه، بعد 50 تا 55% نفت اینجا رو برای تمام عمر صاحب بشه؟ مگه این مته چقدر قیمتش؟ چرا نمیفروشن؟ چرا نمیذارن پالایشگاه بزنن؟ چرا نمیذارن همین درسای پتروشیمی رو به دانشجوهای خودتون، این بچه‌هایی که
اونجا بزرگ شدن، صاحبان اون سرزمینن، برن این درس رو بخونن که خودشون حداقل مواد فرآورده‌های نفتی رو خودشون تولید بکنن. میدونید چه سودی داره فروش فرآورده نفتی به جای نفت خام، به جای فروش نفت خام؟ 10 برابر بلکه 100 برابر سودش. نمیذارن شما داشته باشین. از اینجا بفهمین که سیاستمداران آمریکایی دوست شما نیستن، چون سیاستمداران آمریکایی گوششون دست کمپانیای نفتیه. تکون بخورن گوششون رو میپوشونن. باید این کمپانیای نفتی هستن که نمیذارن شما صاحب این تکنولوژی بشین. برای همین بدونین که اینا دوست شما نیستن. اینها نقشه دارن برای منابع طبیعی شما، منابع عظیم طبیعی که دارین در دستتون هست، نقشه برای اونه. و هرج و مرج که بشه میتونن ارزونتر ببرن. همونجور که داعش داشت از موصل نفت میبرد، نمیدونم بشکه $10 میفروخت، بشکه $5 میفروخت، چقدر میفروخت، ولی میفروخت. کی میخرید ازش؟ یه کمپانی نفتی داشت ازش میخرید. هیچ کس هم صداش در نیامد، هیچ کس هم هیچی نگفت. دولت سوریه که معلومه تکلیفش چیه، دولت ترکیه هم همکاری کرد، دولت آمریکا هم همکاری کرد. زیر چشم اونا داشت این اتفاق میفته. داعش هم دیدین چه جونورایی بودن دیگه. این حماس انگوش کوشکه داعش هم نمیشه هنوز تو وحشیگری، ولی داشتن میکردن، داشتن نفت میبردن، نفتر میبردن از اونجا، چون هرج و مرج بود. الان هم میخوان هرج و مرج درست کنن. حواستون باشه سلاح آوردن اونجا قبول نکنید. احزاب کردستان حواستون باشه اینا دلشون برای شما نمیسوزه. اینا فقط میخوان هرج و مرج درست کنن، میخوان یه سری از مردم کردستان بنازن به جون یه سری دیگه از مردم کردستان. داستان بارزانی و طالبانی رو فراموش نکنید. این پتانسیل ها وجود داره در اون منطقه و این کار قبلا انجام شده. نقشه اینه، یا یه قسمت از مردم ایران رو بندازن به جون یه قسمت دیگه مردم ایران. یه مثال دیگهش الان مسئله افغانستان یه دولت، یک نام جعلیه برای اون منطقه. اصلا اسم اونجا هیچ وقت افغانستان نبود. شما برین تاریخ‌های قدیم رو نگاه کنین. 150 سال از ایران جدا شد، جزء ایران بوده، اسمش آریانا بوده سالیان سال، و بخش از خراسان بوده. اصلا ایران دیگه، همون ایرانه. حالا اونا شدن افغانی، اینا شدن ایرانی و دشمن هم دیگه. هی هم دارن ویدیو این چیزایی که میاد بیرون نشون میدن، مثلا یه وانت از اینا آوردن ریختن اونجا، یه وانت از اون آوردن. اینا همش برای نفرت پراکنیه، فقط برای اینکه مردم رو بندازن به جونم. ببینید مردم افغانستان دارن و هموطنان خودم میگم، به ایرانیای عزیزی که بیننده این برنامه هستن، مخصوصا اونایی که در ایران زندگی میکنن، مردم افغانستان اولا ایرانی هستن. فکر نکنین مثلا خب به چشم خارجی بهشون نگاه نکنین، اما ایرانی هستن. یه خط کشیده دولت انگلستان میگه اینجا افغانستان، اینجا ایران. نه، ایرانی هستن و 40 سال زیر جنگ و بدبختی بزرگ شدن، آموزش درستی ندیدن، نذاشتن ببینن. الان که از شر طالبان فرار کردن اومدن این ولی یه حکومت وحشی دیگه مثل جمهوری اسلامی. این نفرت پراکنی ها، این دشمن تراشی ها برای هدفهای بزرگتریه. حواستون باشه مثل هموطن باشون رفتار کنید، چون هموطنمون هستن، اونها هم ایرانی هستن. هموطن ما هستن. ما اشتراکاتمون خیلی بیشتر از اختلافاتمون، این یادتون باشه. و اگر هم اختلاف فرهنگی هست، اختلافی که برمیگرده باز به آموزش غلطی که اونجا حاکم بوده بر اون کشور، خب محصول درستی هم نداده. ما باید این آموزش رو برگردیم به ایران. ما شانسی که داریم اینه که ایرانی هستیم و فرهنگ ایران، همه این مسائل اگه وقتی هم برگردیم به فرهنگ ایران، اون موقع قشنگ راحت دستامون رو میدیم به دست هم دیگه. و این چیزی که نمیذارن تمام این رسانه ها، شما مقایسه کنید با برنامه‌هایی که مطالبی که پدر عمر داره میاد میگه تو این برنامه‌ها، ببینید تمام این رسانه‌ها یک جمله از این مطالب رو نشر میدن، شما رو اینجوری با ایران آشنا میکنن. نمیکنن. دلیل داره، برای اینکه اصلا ساخته شدن این رسانه ها
همین چیز مطالبی که من بهتون گفتم راجع به سیاستمداران آمریکایی، راجع به مسئله این نفرت پراکنی، هیچ تحلیلگری در این رسانه ها نمیاد بگه. چرا؟ چون پول همه این رسانه ها و اون تحلیلگران از همون جایی میاد که پول کارمندای CIA میاد، پول همون سناتورها و کانگرسمن‌های آمریکایی میاد، پولشون از اونجا میاد. دولت عربستان پول نمیده، پول از یه جای دیگه داره میاد. زیر اسم عربستان یا امارات یا قطر اصلا چجوری یه همچین کشوری درست شد؟ منبع گازی بزرگ پارس جنوبی نمیخواستم برم به عربستان یا ایران، من این کشور ساختم به اسم قطر و حالا هم همون کمپانی‌های نفتی و همون کمپانی‌ها نشستن روش و دارن براش تصمیم گیری میکنن. حالا الان قطر شده طرفدار حماس، رفیق جمهوری اسلامی، اینور امارات ضدشونه. تمام برنامه ریزی برای اینکه این کشورها رو خراب کنن، این شهرهای زیبایی که در امارات متحده ساخته شده اینا رو باید خراب کنن، اینا باید ویران بشه. و حوثی‌های یمن اون بغل گوشتن، این برم قطره، اینا سلاح خریدن اونا سلاح خریدن، بستر فراهمه، داره هی آماده تر میشه. نقشه بدی کشیدن برای خاورمیانه، تمام خاورمیانه رو میخوان ویران کنن. اون کسانی که دارن این تصمیم گیری ها رو میکنن یه مش احمقن، از نظر من احمق نجات پرست که میخوان دنیا ویران بشه. اصلا میگن جمعیت دنیا زیاده، بذار 1 میلیارد نفر دیگه کشته بشن، از این مردم زیادی هم تو دنیا، اینا از بین برن. اینا اینجوری فکر میکنن. الان این بمبارونی که داره تو غزه میشه فقط داره بستر رو فراهم میکنه برای جنگ‌های بعدی، برای اینکه این جنگ هیچ وقت تمام نشه. شما یادتون باشه یه فرمول ساده است، با درد نمیشه درد رو از بین برد، با درد فقط درد بیشتر درست میشه. شما برید اون مرتبه یه سری آدم دیگر بکشی، صلح برقرار نمیشه. این فقط برای اینکه دو مرتبه جنگ ادامه پیدا بکنه. و امیدوارم همین مطالبی که میخواستم بگم گفته باشم. فکر کنم گفتم دیگه. این هم که مثلا من میبینم میگن آی دموکرات ها اینجوری هم دموکرات جمهوری خواه نداره، همشون یکیه، یه مش سیاست مدار فاسدن، فرقی نداره چه دموکرات باشن چه جمهوری خواه. مثال زدم براتون دیگه، اون مسئله مواد غذایی بود، مسئله بانک ها بود، هیچ کدومشون نه دموکراتش نه جمهوری خواه منتها یه سری بازی درست کردن، اینا اکثریتن اینا اقلیتن، اینا رأی دادن اونا نشد، اینا نذاشتن اونا میگن اونا نذاشتن. بازی مسخره بازیه. عملا خیلی ساده تر از این حرف اگه بخوان کاری بکنن که نمیذارن. سیستم درست کردن دیگه. اگه میبینید کرسی اسلام شناسی در تمام دانشگاه آمریکا هست، اینا اتفاقی نیست، نفوذ مثلا جمهوری اسلامی یا مسلمانان و اینا نیست، اینا نقشه است، نقشه کمپانیای نفتی، اون کسانی که دارن پول در میارن. رد پول بگیریم ببینید کی داره پول در میاره اینجا. دولت اسرائیل سالی چند میلیارد دلار کمک نظامی میگیره از اون. این کمک نظامی رو مثلا تو کنگره آمریکا که سلاح درست میکنن، یه کمپانی سلاح سازی هست، بودجه‌ش رو همین کنگره آمریکا میگیرن، همین سناتورها و کانگرسمن‌ها زیرش امضا میکنن، میرن این سلاح‌ها رو میخرن میدن به اسرائیل. برای این که بتونن این قانون زیرش امضا بکنن احتیاج دارن که نشون بدن که آقا این خطر است، باید دولت آمریکا کمک کنه دیگه، باید ناو آمریکا بره اونجا. ناو مجانی نمیره اونجا که پول خرجش میشه. پس باید یه حماسی باشه که این توجیه بشه این کارا. باید یه تروریستی توی عراق باشه که توجیه بشه حضور آمریکا در اون. باید جمهوری اسلامی باشه تا توجیه بشه حضور آمریکا در منطقه خاورمیانه. بعد از اون بر آریان طباطبایی میره تو پنتاگون مثلا، فکر می‌کنید جمهوری اسلامی نفوذ کرده؟ نه، اینا یه بازی همش. حواستون این چیزا رو رسانه‌ها نمیگن بهتون به دلیل اینکه همشون از همونجا در همون راستای جنگ روانی برای اینکه ذهن شما رو آماده کنن. اما چیکار میشه کرد؟ مهمترین قسمت اینه، چیکار میشه کرد؟ حالا مردم ایران میتونن تمام این بازی مسخره رو به هم بزنن. شاید از معدود ملت‌های دنیا هستن که در این شرایط میتونن همه این بازی رو عوض. البته مردم کلا در تمام دنیا مردمن که میتونن این بازی رو عوض کنن، ولی مردم ایران اینو بیشتر حس کردن. ببینید تو پارسال این موقع
که مردم ایران وسط خیابون بودن، داشتن جمهوری اسلامی یخشو گرفته بودن، یقه جمهوری اسلامی گرفته بودن، هیچ خبری از این تروریست بازی ها نبود. نه حماسی فعالیتی میکرد، دسته که سال قبلش سال 2021 که از همین حمله موشکی کرده بود به اسرائیل، ولی 2022 که مردم ایران وسط خیابون بودن تموم شد. نه حوثیای یمن کاری میکردن، تقریبا به صلح رسیدن با عربستان. یعنی بلافاصله بعد از اینکه جایی درست نشونی گیری شده بود، اونم توسط مردم. حالا وقتی که مردم ایران تو خیابون بودن، نه دولت آمریکا کمکی کرد، نه دولت اسرائیل کمکی کرد. هیچ کدوم از این دولت هایی که مثلا با جمهوری اسلامی در جنگن و تحریمش میکردن، هیچ کس به کمک مردم ایران نیامد. ولی نقش مردم ایران بود. مردم ایران تونستن تروریسم منطقه‌ای رو خفش کنن فقط با گرفتن و جمهوری اسلامی انقدر واقعا ضربه پذیره. با همین تظاهرات مردم جمع شدن، تمام تروریست بازی منطقهشون جمع شد. الان هم فقط با یه جمعیت میلیونی که میشه همه این بازی رو به هم زد. جمعیت میلیونی هم شدنیه. مردم ایران ناراضی از این حکومت. حتی بسیجیان دو عالم هم به این نتیجه رسیدن که اگه جمهوری اسلامی نباشه زندگی بهتری خواهند داشت. بسیاری از نظامیان آمادن برای اینکه جمعیت میلیونی ببینن و اسلحه‌شون رو بگیرن اون طرف همین آخوندا ناراضی ان همشون. فقط ما جمعیت میلیونی میخوام. جمعیت میلیونی هم با اون برنامه هرم آزادی که مطرح کردیم میکنه که طالبانی شده دوستان دیگه شدنیه. این که بیایم تو خیابون چیکار کنیم هم دیگه سروان کرمی زن و تمام توضیحات لازم رو داد که چی کار باید بکنیم وقتی اومدیم تو خیابون چیکار کنیم. اونا رو هم میدونیم. پس فقط بعد جمعیت میلیونی بیاریم تو خیابون. جمعیت میلیونی هم فقط اینجوری به وجود میاد که شما خود شخص شما باور کنی ارزش وجودتو، بدونی که وجود تو چه ارزشی داره، چی کار میتونی بکنی. جمعیت میلیونی اینجوری میاد تو خیابون. نقش خودتو انجام بده. نقش تو، وظیفه تو اینه که این پیغام رو به گوش بقیه برسونی و بگی که چه خطری در انتظار ماست. تمام احساسات قومگرایانه و قبیله‌گرایانه‌ای که در آذربایجان و در کردستان، جای دیگه ایران، در بلوچستان، اینا هی دارن از خارج دارن میکنن تو کله من. تمام اونایی هم که در خارج دارن این افکار رو گسترش میدن، همشون از دولت‌های خارجی پول میگیرن، بودجه میگیرن، همشون. و نمیان به شما بگن. یا الان پول داره خرج میشه بیرون به وسیله همون کمپانی‌های نفتی، به وسیله همون بانک‌ها، تا به اسم تینک تانک، البته به اسم اتاق فکرایی که همه برنامه‌ریزی این کارا رو داره میکنه. فقط جمعیت میلیونیه که میتونه جلوی همه این بازی، بگم جلوی این کثافتکاری رو بگیره و مردم ایران میتونن ورق تاریخ رو برگردونن. فقط به شرطی که خودشونو باور کنن. بعد خودمون رو باور کنیم، بیایم به صحنه، کارمون رو انجام بدیم. همین. فقط کافی یه حضور میلیونی داشته باشیم و اونم از طریق نفر به نفر همدیگر رو آگاه کنیم، آماده بشه. از افکار عمومی، اذهان عمومی آماده این حرکت باشه، روزش تعیین میشه. از الان نگران روزش و شکلش و ایناش نباشید. فقط این فکر که ما باید یه روز بیایم تو خیابون کار رو تموم کنیم با کمترین هزینه. جمعیت میلیونی که بیاد تو خیابون، دستگاه سرکوب خود به خود میریزه پایین. اینو مطمئن باشید. و میگم اونا هم آدمن، میفهمن که بعد اسلحه‌شون کدوم طرف بگیرن تا بازی رو تموم کنن برای همیشه. و این بازی تموم میشه، در یک روز تموم میشه. فقط به خودتون باور کنین. همین پیام اصلی که می‌خواستم بدم این بود که با جمعیت میلیونی میشه جلوی همه این کارا رو گرفت. فقط به خودتون باور کنین. الان درگیر این بازی رسانه‌ای، طرفداری از حماس یا طرفداری از دولت اسرائیل نباشین. فقط باید به خودتون فکر کنین. یادتون باشه که پارسال این موقع که شما تو خیابون بودین، هیچ خبری از تروریست بازی نبود. و در آخرم می‌خواستم تشکر کنم از تمام دوستانی که در این مدت همراه بودن، در این مدتی که من بیمار بودم همراه بودن، کمک کردن، اظهار محبت کردن، مسیج فرستادن، کامنت گذاشتن در اون کارزاری که برای
جمع کردن پول بود. کمک کردن از همه، از اون تاکسی درایورایی که از آلمان با هم دیگه پول جمع کردن فرستادن. از همه تشکر میکنم. اینو بدونین که منم شما رو دوستتون دارم و این حس دو طرف است. خیلی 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 ممنونم از همتون، از همه شما که حمایت کردین. این حمایت معنی دار بود برای من و به من انرژی داد تا 2 مرتبه برگردم بیام بشینم روی صندلی و براتون برنامه اجرا کنم.